دیگه الان تدریس نمی کنم، دیگه تدریس رو ول کردم چند سال، اما تو یه دونه آتلیه خصوصی داشتیم، آتلیه. بعد دیگه من تو مدرسه سفارت آلمان معلم هنر بودم دیگه سالها، 15 سال. خیلی نمایشگاه خوب انجام دادیم بین المللی. بعد خیلی امکانات به من میدادن، یعنی خیلی درست برعکس اینجا اهمیت به تدریس هنر تو مدرسه دارن دیگه، که خیلی خوب بود که هم من درس میدادم، هم دیرتر دختر منم درس داده که الان هم کتاب نوشته راجع به تدریس و اینا. خیلی دوره جالبی بود. بعد احساس کردم حتی اون هفته 2 بار درس دادنم یه جوری جلو کار منو میگیره دیگه، چون اصلا میدونی آلمانی های خود سیستمشون دیگه کنفرانس های طولانی و اینا. من گفتم که این به من مربوط نیست دیگه، بیشتر دوست داشتم دنبال کار خودم باشم. بعد از یه مدت اما احساس کردم که جای تدریس یه جوری خالیه، چون آدم همش نمیتونی تو آتلیه باشه، یه خود باید با جوونا هم باشه. بعد اون وقت به یه فرم دیگه شروع کردم تدریس کردن به عنوان ورکشاپ تو تمام دنیا. این اگه سایت منو میبینین دیگه، تو سایت من هست که دیگه خیلی جاها من بودم دیگه، یعنی از هندوستان گرفته تا پاریس و فنلاند و همه جا دیگه، هم برای بچه ها هم برای زنای مهاجر. مثلا مسلمون تو پاریس چند دفعه ورکشاپ داشتم و اینا که خیلی به نظر من عالی بود. میدونی چرا؟ چون تو مدت کوتاه هم برای من فضای جدید بود، هم تمام اساره دانش منو سعی کردم تو اون 2 هفته یا 3 هفته بیارم. مثلا یکی از جالبترین ها تو فنلاند بود که یه دانشکده هم دعوت کرده که اون همش مثلا معلمای سیار داشت. دیدم چقدر عالیه، یعنی اول وحشت کردم، گفتم 15 روز من چی کار میتونم بکنم دیگه. اما خب چون دانشجو بودن خیلی هم اتفاقا استفاده کردن. من مثلا موضوع که برده بودم که یه مقداری که عنصر مینیاتورا رو بهش مینیاتورای قدیم، بعد واقعا دیتیلای خیلی ابستره شده کار میکردم، فوق‌العاده شده بود. بعد دیدم که این در سال 4-5 تا معلم که میاد اصلا فوق‌العاده است، خیلی از دانشگاه‌ها بهتره که یک معلم یه چند سال مثلا همه اون چیزها رو که همیشه درس میده نشخوار میکنه. خیلی خوب بود و این ورکشاپ ها خیلی عالی بود. تا 2 سال پیش هم هنوز داشتم. هندوستان خیلی جالب بود. تدریس رو اینجوری بیشتر دوست دارم، سالی 1-2 بار و خیلی با انرژی زیاد. بعد یه تاثیر خیلی خوب رو یه عده‌ای که برکی بدن این راه رو انتخاب میکنه. یادمه که بازم ژازه رو مثال میذارم، از مدرسه آلمانی یه دفعه گفتم بچه ها رو ببرم اردو دیگه، یه دفعه ازشون خلاص شم، بی خودی نقاشی نکنم، بریم اونجا یه چیزی خوب ببینم. گالری ژازه هم که اصلا واقعا داستانی بود، اصلا نیست در جهان بود. ما رفتیم اونجا، اینم ساندویچشون آوردن، نمیدونم موزیک آوردن اینا، پشت به مجسمه نشستن شروع کردن با هم حرف زدن و خوردن و اینا. من انقدر ناراحت شدم. به ژازه گفتم عجب این بچه ها به خدا چرا اینجوری هن؟ اصلا یه همچی جایی وجود نداره تو تهران. گفت ببین گیزلا، اگه یکی چینی حرف میزنه و تو میخوای چینی بفهمی، اول چینی رو نمیفهمی، بعد انقدر اینا تکرار میکنن میدونن چینی میفهمن. زبان هنرم یه چیزیه که تو همین ثانیه نمیتونی اینا مثل لکسیکون یا دیکسیونر دیگه برای خودت توضیح کنی. باید توش باشی، باید توش ببینن،
و این داستان پیش میاد. حالا این گذشت. 2 هفته بعد یکی از مادرها تو حیاط منو دیدن، گفت خانم سینایی شما چی کار کردی؟ بچه من فقط راجع به اون آتلیه آقای طباطبایی داری حرف میزنی. گفتم گفت همه‌شون چقدر بهشون خوش گذشت، اما خب قیافه که گرفتم و اون حالتشون اصلا اینطوری نبود. اما چرا؟ تاثیرش رو گذاشت. من حرفم رو اجازه گرفتم. ببین زبان هنر مثل یه چیزیه که تو باید همش دنبالش باشی و من در واقع از بچگی اینو داشتم. یادمه که یک شنبه ها که مامان میخواست خود ما را از من و بابام مثلا ما را خلاص کنه، گفته بود خب برین یه خود بیرون. ما صبح میرفتیم موزه. ما موزه های خیلی خوب داریم در مجارستان، هم کلکسیون خارجی هم کلکسیون داخلی. هنوز بعض وقتا میرم وطن، میرم اون موزه ها و اون کارا رو میبینم. مثل دوستایی هستن که دیگه اصلا دیگه با همینا دیگه هنر شروع شد. اول خب بابام هم گفت ببین دخترم من هنر رو نمیفهمم، اما این سیب مثل این که انگار واقعی آدم میتونه توش گاز بگیره. اینا مثلا ایتالیایی ها که خیلی ناتورالیستی کار میکردن اینجوری بود. بعد کم دیگه وارد یه سری دیگه شدیم. بعد نمیدونم تولوز لوترک، بعد آخر سر پیکاسو. من فکر میکنم این یه زبانیه که آدم باید ببینه و بعدا دیگه میفهمه. اینجوریه دیگه. من فکر میکنم هنر دنیای ما در ایران الان توی یه جایگاه خیلی خوب قرار گرفته و من فکر میکنم اتفاقا تو دنیا حرف برا گفتن داره. جوانای ما الان خیلی خوب کار میکنن و یه مقداری همین داستان حراجا که ممکنه حالا یه خود مشکلات هم ایجاد کردن، اما به هر حال تشویق کننده یک راهی هن که الان مثلا خیلی ها دوست دارن هنرمند باشن، نقاش بشن، هنرمند بشن و اتفاقا به نسبت به غرب من فکر میکنم هنرمندای ما خیلی خوبن. یعنی من خیلی مثبت میبینم این دوره رو و فکر میکنم چه بسا که ما خیلی تاثیر رو غرب میذاریم. غرب هیچ وقت خودش چیزی در نیاورد. ببین دوره پیکاسو آفریقا مثلا تاثیر گذاشت تو دوره کوبیسم، قبلا ژاپنیسم بوده. به هر حال همیشه از یه جایی یه ایمپولس و یک چیزی گرفتن برای خودشون که دیگه بعداً برگردونن. من فکر میکنم چه بسا الان نوبت ماست که الان شرق روشون تاثیر بذاره دوباره. من خیلی مثبت میبینم این دوره و من خیلی قبطه میخورم که خیلی از جوانای ما همش فکر میکنن که آره از آخرین مود عقب موندن، بعد نمیدونم اونجا همش جلو هم. من نمیبینم اونجا جلو بودنشون چیه. یا راجع به محیط زیست حرف میزنن یا راجع به یک چیزی راجع به سکس که با حالت خیلی مشمئز کننده حرف میزنن. من فکر میکنم که اتفاقا اون چیزی که درم میگن عمق نداره. من جوونام اینجا بهتر میبینم دیگه. حقیقتش اینه که حالا نمیدونم یه خود تعصب دارم یا چجوریه، اما من این چند سال به نظر من از نظر تکنیکی هم این جوونای ما از دانشگاه در میان مثلا واقعا از نظر تکنیکی هم درجه یکن. طراحیشون خیلی خوبه، همه چیشون خیلی خوبه. یه دفعه با من یه مصاحبه داشتن در تلویزیون، بعد منو غافلگیر کردن. خب هر جا من مصاحبه دارم یه خورده چاشنی اون مملکت و اون طرف رو میخوان زیاد کنن. گفتن حالا واقعا کجا خونه ای؟ یعنی اصلا اینجا رو بیشتر دوست داری، اونجا رو بیشتر دوست داری، چجوریه؟ گفتم شما از پرستو پرسیدین پاییز چرا میره جنوب بعد دوباره چرا برمیگرده؟ خب بعضی سرنوشت‌های اینجوری هستن
دو تا مکان دارن که دوست دارن. حقیقتش اینه که فعالیتم و بچه‌ام زندگیم اینجاست، اما به هر حال وطن و ریشه های آدم ریشه است که خب بعد از یه مدت که اون طرفا نیستم دلم خیلی تنگ میشه. اما برعکسش هم همینطور، من که برمیگردم از فرودگاه که درم میرم به طرف خونه، بعد همه چی گرمه، خاکیه و ممکنم غبار و ایناست، اما انقدر خوشحالم که درم برمیگردم. اینجوریه دیگه. ممکنه اصلا این رفت آمد مهمه. خب نقاشی جزو زندگیمه، جزو نفس کشیدنه. حالا داشتم میگفتم که ممکنه یه دوره‌ای که نقاشی نمی کنم، چون مثلا خب آدم خورد میشه، مثلا چه میدونم میرم پایین بعد دیگه نمیتونم کار کنم و اینا، بهتره مثلا برای یه دوره‌ای بذارم کنار. اما تمام مدت دغدغمه، فکر میکنم که حالا اگه تونستم بشینم چجوری باید کار کنم، چی کار باید بکنم و اینا. به هر حال فکر میکنم جزو ضروریات مثل نفس کشیدنه دیگه، هست دیگه با من. انشالله تا آخرین لحظه که نفس میکشیم هم کار میکنیم. فکر میکنم کلید موفقیت اینه که آدم، یعنی برای من حداقل که با هنر دارم زندگی میکنم و فکر میکنم که همیشه هم راه من همین بوده، یعنی مقاومت توی راه از همه مهمتره. اگر آدم یه مقاومتی توی راهی داره میتونه دیگه موفق باشه. فکر نمی کنم که اصلا لازمه که به یه قله فکر کنیم. فکر می کنم مثل یک راهیه که آدم تو این راه به طرف بالا میره و خب تو این راه هزار تا اتفاق افتاده. یه دفعه مثلا نمایشگاهی بوده که خیلی خوب بوده، یه دفعه نمیدونم یه تابلو کشیدم بیشتر دوست داشتم، یا تدریس موفق بودم. فکر میکنم همه چی در کنار هم بودم، قله‌ای فتح نکردم. من فکر میکنم اگه تو زندگی بحران نباشه آرامش هم باهاش نیستش، یعنی صلح و جنگ در کنار همه. بعد اگر دغدغه ذهنی یا دغدغه بدنی داریم، هر چی داریم، به هر حال این بدن واکنشش که اون آرامشه و اون ریلکس بودنه که بعد از این داستان میاد. من الان نمیتونم بگم که چی خیلی خیلی سخت بوده یا چه جوری بوده. دوره‌های سختی گذروندیم دیگه، به هر حال دوره جنگ بود، نمیدونم بچه‌مون کوچیک بودن، نمیدونم مسئله کاری داشتیم، کار نبود، نمیدونستیم چجوری، اما همیشه مشغول بودم با نقاشی. حتی دوره بمباران هم نقاشی میکردیم. بعد همه به من میخندیدن، گفتم من بیشتر دوست دارم اگه بمب میاد شب نیاد دیگه، روز بیاد که دیگه خلاص مزاحم نقاشی نباشه دیگه. اینطوریه دیگه. نمیتونم بگم که به هر حال بالا پایین زندگی دیگه، بچه‌ها کوچیک هم مریض میشن، نمیدونم بعد خوب میشن، بعد هر ثانیه بالا پایین زندگی هست، اما این الزامیه دیگه برای راه. من یه آدمیم که زندگی رو خیلی دوست دارم و همه چی میتونه منو خوشحال کنه، خیلی چیزای کوچیک، و همیشه هم یه آدم اپتیمیستیم. برای همین فکر میکنم حالا حتی تو بزرگترین رنجم یا ناراحتیم که همش دنبال اینم که چجوری آدم از این داستان خارج شه و یه جوری به چیزای خوب فکر کنه و چیزای زندگی، یعنی اون لحظه های زندگی که دیگه خوشایند و خوشحال کننده است. من زندگی رو خیلی دوست دارم و فکر میکنم که اون لحظه های خوشایندش هم خیلی خیلی خوشم میاد. بزرگترین دستاورد من تو این راه فکر میکنم که همین راهی هست که دیگه توش قدم ورداشتم و هنوزم روش دارم قدم ور میدارم. یعنی همین که با هنر زندگی کردم. همیشه هنر یه چیزی بود که تشویق کننده زندگیم بود.
همیشه یه چیزی بود که توش میتونستم پناه ببرم و فکر میکنم هنرمند پیر نمیشه مثل آدمای دیگه. یعنی من فکر کنم که خانه سالمندای فقط منتظر باشی که دیگه 90 مثلا از راه میرسه، این چیزی نیست که منو راضی میکنه. هنوزم که حلق کنم، نقاشی کنم و جوونا دور منو بگیرن دیگه، این یه چیزیه که فکر میکنم دستاورد بزرگیه.